فصل 16 جشن روز دروغگویی. گوینده مهسا بیک. یک سوداگر فربه که لباسی گرانبها در برداشت به کاپتان نزدیک گردید و گفت 3 روز قبل من هم مثل دیگران به معبد ایشتار رفتم تا اینکه بتوانم با یک دختر باکره تفریح کنم. من یکی از دختران باکره را که برای تهیه جهیز در روزهای اول بهار به معبد ایشتار می آیند پسندیدم و با او قرار گذاشتم که مقداری سیم از من بگیرد و با من تفریح کند. بعد از اینکه سیم را به او دادم لازم شد که برای یک حاجت عادی دور شوم و پس از مراجعت با تعجب مشاهده کردم که او با یک مرد دیگر مشغول تفریح می باشد. در صورتی که از من نقره گرفته با من قرار گذاشته بود که منتظر مراجعتم باشد. وقتی به او گفتم که نقره مرا پس بده جواب داد که تو قرار گذاشتی که با من تفریح کنی و پس از اینکه آن مرد رفت می توانی مبادرت به تفریح نمایی. گفتم من هنگامی میخواستم با تو تفریح کنم که تو باکره بودی و اکنون دارای بکارت نمی باشی. ولی دختر مزبور حرف مرا نپذیرفت و گفت من نقره تو را پس نمی دهم. زیرا آنچه تو میخواستی از من خریداری کنی موجود است و میتوانی ابتیا نمایی. من به او گفتم که من از تو یک ظرف سفالین سالم خریداری کردم و قیمت آن هم پرداختم. و بعد برای کاری از تو دور شدم، ولی در هر حال این ظرف به من تعلق داشت و تو که ظرف سفالین را به من فروخته بودی حق نداشتی که آن را به دیگری بفروشی و وی آن ظرف را به زمین بزند و بشکند. و حال که من آمدم قطعات ظرف شکسته را به من عرضه نمایی و بگویی این از چیزی که تو از من خریده بودی. وقتی کاپتان این حرفها را شنید شلاق خود را برداشت و با خشم تکان داد و گفت من در هیچ جا مردانی ندیدم که مانند سکنه این شهر نادان باشد و برای چیزهایی که کودکانه است شکایت کنند. ای مرد بازرگان، اگر تو برای خرید یک میوه تازه به بازار بروی بعد از اینکه میوه را خریداری کردی فوراً آن را تناول می‌نمایی یا اینکه می‌گذاری چند روز بگذرد و پس از انقضای این مدت برمیگردی و میگویی برای چه میوه‌ای که من خریده‌ام پلاسیده و فاسد شده است. یک دختر جوان و باکره هم مثل میوه تازه است و خریدار به محض اینکه میوه را ابتیا کرد باید آن را تناول کند و اگر دختر جوان را گذاشت و رفت و هنگام مراجعت دید میوه او پلاسیده شده یا به قول تو ظرف سفالین شکسته نباید شکایت نماید. تو به جای اینکه از این دختر شکایت کنی باید از وی ممنون باشی که به تو کمک کرد. زیرا قبل از بازگشت تو مانعی را از بین برد و هرگاه باقی می‌ماند برای تو اسباب زحمت می‌شد و این زحمت را به دیگری محول نمود تا اینکه تو بدون اشکال با وی تفریح کنی و چون معلوم است که مردی نادان هستی و قدر و قیمت میوه تازه را نمی‌دانی من تو را محکوم می‌کنم که بعد از این پیوسته با ظروف شکسته تفریح نمایی. باز مردم فریاد تحسین را بلند کردند و عقل و درایت کاپتان را ستودند. و غلام من خطاب به قضات گفت امروز من به قدر کافی عدالت را اجرا کردم و اینک خسته شدم و باید استراحت نمایم و اگر شاکیان دیگر پیدا شدند قضات باید به شکایات آنها رسیدگی نمایند. شکایت این مرد بازرگان مرا متوجه کرد که من اینک سلطانی هستم که در حرم خود 400 زن دارم و باید بروم و با آنها تفریح کنم و من برای تفریح با آنها خود را مستعد می‌بینم. زیرا نه فقط قضا مرا نیرومند کرده بلکه از لحظه‌ای که سلطان 4 اقلیم شده‌ام یک نیروی فوق‌العاده را در خود احساس می‌کنم که حتی در دوره جوانی خود دارای آن قوت نبودم. مردم با غریو شادی کاپتان را به طرف حرم بردند ولی در بین جمعیت یک نفر تفریح نمی‌کرد و نمی‌خندید و او بورابوریاش بود و خود را به من رسانید و گفت سینوه تو طبیب هستی و می‌توانی وارد حرم شوی و برو و نگذار که غلام تو به زنهای من دست بزند زیرا اگر مرتکب این عمل شود غروب امروز من پوست او را خواهم کند و پوستش را بالای دیوار خواهم گذاشت که خوش شود ولی اگر از دست درازی به طرف زنهای من خودداری نماید مرگ بر وی آسان خواهد شد و من میگویم که طوری او را به قتل برسانند که دچار شکنجه نشود. گفتم بورابوریاش هرچه تو بگویی من انجام خواهم داد ولی من از مشاهده تو در لباس غلامان خیلی اندوهگین هستم و جگر سیاه من پر از غم شده زیرا نمیتوانم تحمل کنم که مردم تو را مورد طعن و تحقیر قرار بدهند.
بورابوریاش گفت امروز روز دروغ بزرگ یعنی سلطان دروغ است و در این روز یک نفر را به عنوان پادشاه بابل انتخاب می نمایند. ولی سلطنت او زیادتر از یک روز طول نمی کشد و تمام سکنه بابل این موضوع را می دانند. ولی هنگامی که من و تو صحبت می کنیم غلامت به طرف حرم می رود و من بیم دارم که او به طرف زنهای من دست درازی نماید و تو برو و نگذار که این واقعه اتفاق بیفتد. من و بورابوریاش به طرف حرم روانه شدیم و در راه من راجع به رسم روز دروغ بزرگ از او توضیح خواستم و وی گفت که هر سال در این روز ملت بابل یکی از مضحک‌ترین و ابله‌ترین افراد را برای مدت یک روز برای سلطنت انتخاب می کند و حکمرانی آن مرد از بامداد شروع می شود و پادشاه بابل مانند یک غلام عهدهدار خدمت وی می گردد. در این روز این سلطان موقتی هرچه بخواهد می کند و من چون دیدم که غلام تو بسیار مضحک است خود گفتم که وی را برای سلطنت یک روزه انتخاب نمایند. من پرسیدم بعد از اینکه امروز به انتها رسید با این سلطان موقتی و یک روزی چه می کنند؟ بورابوریاش گفت وقتی امروز تمام شد همانطور که در بامداد ناگهان او را سلطان بابل کردند در چند لحظه هنگام غروب آفتاب وی را به قتل می رسانند و فرمان قتل او از طرف پادشاه یعنی من صادر می شود. اگر شخصی که مدت یک روز سلطنت کرده در مدت سلطنت مبادرت به قتل، جرح و تصرف زنهای مردم نکرد، هنگام غروب زهری در شراب می ریزند و به او می خورانند و وی بدون مشقت جان می سپارد. ولی اگر در این یک روز از قدرت خود استفاده نامطلوب نمود در آن صورت من وی را با شکنجه های هولناک به قتل خواهم رسانید. در گذشته یک مرتبه در همین روز سلطان واقعی بابل که مثل دیگران مشغول تفریح بود بر اثر خوردن یک آبگوشت خیلی داغ که بعضی میگویند در آن زهر ریخته بودند زندگی را بدرود گفت و آن مرد مضحک و ابله که فقط برای یک روز سلطان شده بود بعد از مرگ سلطان حقیقی مدت 36 سال در بابل سلطنت کرد. و به همین جهت من امروز هنگام صرف غذا و شراب خیلی احتیاط کردم که گرفتار سرنوشت سلطان مزبور نشوم. وقتی من و بورابوریاش به درب حرم رسیدیم من دیدم که کاپتا در حالی که خون از بینیش فرو می چکد و یگانه چشم وی متورم شده از آنجا خارج شد. تا شبی دیگر و ادامه داستان، بدرود.